اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزانی من، مسائلی که باید طرف شی معاشرزم توجه بیده او اخطارهای اخلاقی است. ما در 24 سال تجربه خود را که میخوایم بیان کنم، علاوه ازی که معاشرزم در شبهات علمی مبتلا هست و مسائل احکام شرعی را باید آگاه باشه و مسائل عقیدتی را باید آگاه باشه که هر کدامش در جای بسیار ضروری و طف است. لیکن نکته اساسی که در نظر از ما اینها تمام البته که خود خورب داره که تمزی نکته اساسی از ما اویه که مردم از ما به طرف اخلاق و به طرف گناهشناسی زیاد باید توجه بیده. البته اگر مثلا یک فردی در کینه مبتلا هست، اگر یک فردی در حسد مبتلا هست، اگر یک فردی در تهمت زدو مبتلا هست، چغلخوری مونه، خب اونا رابطهش که عقیده هم امیه که اونا ضعف ایمان داره. مثلا یکی از علتهایی که انسان گناه انجام میده همیه که اونا مثلا به خدا ایمان نداره. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. آمنوا امو ایدئولوژیشی یا امو عقیدهشی یا امو تئولوژیشی او مضبوط نیست. اگر او واقعا مضبوط نبود، یعنی عقیدهشی به آخرت محکم بود، خب او تهمت نمیزد و او فلان گناه را که استنام کرد. لیکن به هر حال علاوه علم اخلاق را یا علم ببخشی عقاید را یا کلام را یا فلسفه را یا منطق را، اینها را کنار اگر بیلی، مو علم اخلاق را و اقدارهای اخلاقی را معاشرزم و ما میقصد توجه کردم، یعنی توجه طرفش زیاد توجه کردم و که طرف اخلاق به طور جداگانه باید مردم از ما توجه بیده، به طرف گناه شناسی باید طرفش زیاد توجه بیده. هر کدامی از ما، یعنی include of me، یعنی include me که است، ما ایرم سوچ منم که متهمی در گناه مبتلا میشی، یعنی گناهکار است و در مختلف روحی بیماری ها و مسائل اخلاقی و صفات رذیله و صفات پست که شیطان وسوسه میندازه اونها را ما اجابت کردی و مبتلا هستیم، گرفتار هستیم. هر کدام از ما، حتی در نظر از ما اون مذهبی ها بیشتر، بعضی از مذهبی ها بیشتر مبتلا هسته. لذا ما در ضمن 24 سال زندگی خو میخواهیم که مو نیچور زندگی خود اگر میخواهیم بگم که واقعا در ایران بسیار مشکلات ما دیدیم، مشکلات اقتصادی، مشکلات خانگی، مثلا که از یک فیملی موز کویچه دور بودیم و تربیت اولاد و تبلیغ دین و از شروع چون که ما تبلیغ رفته بودم امزو اول سال دویم سال ما تبلیغ شروع کردیم، در مختلف کمیونیتی ها رفتی، در مختلف امام بارگاه ها رفتی، استرالیا بسیار جاها ما رفتی تبلیغ کردی. یک چیزی که ما متوجه شدم اونه که کم از کم برای خدا اگر در بعضی مواقع ما کار انجام دادو و تأثیرم از خودش تا کمی بیش، لیکن او نتیجه مطلوب را ما حاصل نتونستم. البته وظیفه خو باید انجام بده، زی بعدم چی نتیجه د دست مو باید چی د نتیجه د دست مو نه، لیکن خب به هر حال اون افراد های را روبرو شدم که واقعا یعنی انسان تعجب مونه که خدایا چیکار کنی که د زیتر انسان ها، که د زیتر افراد ها، که د زیتر انسان های مذهبی نما ها، آدم واقعا حیران. یکی از چیزهایی که در ازی پیریود ما متوجه شدم او مسئله ریاکاری بود. یعنی مسئله توهین و مسئله تهمت و مسئله غیبت و مسئله به احترامی و پروپاگاندا افوا اونا در جای خوب. لیکن یک چیزی که بسیار زیاد واضح معلوم شد او ریاکاری بود که خب دمنی افرادهای دنیوی، اونایی که به آخرت ایمان نداره، اونها یا برای ذات خو کار مونن که پیسه باید یا مثلا یک مفادات شخصی شی باشه، یا برای شهرت ما خب اونا خدارش قبول نداره. لیکن جای تعجب اینجی شد که
انسانهایی که در رأس کار فرانت لاین مذهب قرار داشتن و کارهای دینی را پیش می‌برده بودند، از علما بگیر تا افرادهای مذهبی، تقریبا اگر نگی 90 تهمت نشنه، خود نخواسته گمانی بد نشنه، 99 کنه میتونی بگی 90% مردم یعنی افرادهایی که در رأس کار بودن اینها ریاکار بودن و برای جلب توجه مردم یک انگیزه داشتن، یک موتیویشن بود که کار کنه، زحمت بکشه، شب و روز مهنت کنه، لیکن برای ازی که مردم شیره شخور شونه یا برای ازی که مشهور شونه یا برای ازی که مردم نشو بده که ما بسیار خوب آدم هستم، ما بسیار بهترین آدم هستم، برای این قص واقعا وقت میدادن، واقعا ما میگن وقت خود صرف میکردن، تایم میدادن، شب و روز عرقشی برم شد، لیکن برای از کی؟ برای مردم، برای انسان ها، برای ازی که شیر بگه اینی بس دمزیر یا کاری چون که قدر غرق بود دروغ هم مگفتن، سریام بسیار واضح دروغ هم مگفتن. امام خمینی واقعا قربان شنوم، ما میگه که ریاکاری وقتی توضیح میده، میگه ریا عبارت است از این چیز که اما اعمال حسنه خو یعنی اعمال خوب خو یا یک صفتی پسندیده خوره یا عمل خوب خوره، حق خوره به مردم که است، برای ازی که منزلت پیدا کنه، برای ازی که در قلوب مردم که است جای پیدا کنه، شهرت پیدا کنه، مشهور شونه که بسیار خوب آدم هست، امانتدار آدم هست، آدم دیانتدار هست، بغیر ازی که کارها را برای منیش قصد الهی باشه یا قصد خدایی باشه این کارها را انجام میده. یعنی دیگه معنی که قصد الهی منیش وجودش نداره، منیش موجودش نیسته. واقعا در روایات که وقتی توغمنی سیره اهل بیت علیهم السلام که توغمنی و احادیثی که دزمو رسیده، یک چیزی که از احادیث انسان استفاده منه، مگر در آخر الزمان یکی از مشکلات اجتماعی که من معاشره و بالخصوص من مذهبی ها هست او مسئله و مشکل روحی ریاکاری است. گفتم تقریبا در نظر از متعامل مبتلا هستیم، ما مبتلا هستیم ریاکاری. ما اینی کار کردم، ما اینی کار کردم، ما اینی کار کردم، می آی بابا چی کرد؟ تو اینی کار کردی بگی برای خدا کردم، برای اهل بیت کردم. چون که انسان از بس که منیت چی اما منچ زیاد میشه و ریاکاریش زیاد میشه، مردم از گیش دور میشه، مردم شریعه میده و انسان ریاکار کوشش مونه که یک نفری که در مقابل چی استاده شد و ریاکاری از او را آشکار کرد او دشمنی از او جور میشه، کچکی نمیگره، زیر پای شرکست کندور شروع مونه. اگر او در رای ریاکاریش رکاوٹ بود، مثلا در یک گروه باشه، در یک مذهبی گروه باشه، اگر میگن که ریاکاریش مشهوری بودن چی، شهرت بودن چی از بین موره، او یک نفر دیگه پیدا میشه در او ریاکاری زیر رایش رکاوٹ جور شده، این دشمنیش است جور میشه و کاری مونه که در تهمت مبتلا میشه، در غیبت مبتلا میشه، در کینه مبتلا میشه، در دیگه گناه ها مبتلا میشه، اون نفر را که نابود مونه و مقام شیره، منزلت شیره که است در معاشره منی سوسایتی ختم مونه. سوره کهف در آیه 110 ریاکاری را در شرک تشبیه داده، یعنی واقعا شرک است ریاکاری که شما وقتی که ریاکار میشی، شما وقتی که در ریاکاری مبتلا میشی، معنیش خویه دیگه که ما عمل را بجای برای خدا انجام بدم، برای مردم انجام میدم. وقتی که برای مردم انجام دادم معنیش چیه؟ معنیش است که ما در مقابل خداوند متعال یک شرک قرار دادم، یک کسی قرار دادم که خدا میگه این عمل را ما برای ما باید انجام بدی و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. تو عبادت از ما کنو، تو در عبادت فلان نفر مونی، عبادت فلان شخص مونی. حیف نیه واقعا از زنی من که بعض یار انسان که توق مونه، خرچه مونه، نان میده، نظر میده، ولیمه مونه، زیارت موره، کارهای دینی را پیش مبره، پیسه خور خرج مونه، لیکن برای مردم شر خالی مگه ماشاءالله فلانی، ماشاءالله آقا اینی کار کسته کدی. زمو از زنی من باید توجه داشته باشیم که
خدا مور از این مرض بسیار خطرناک نجات بده. ریاکاری ما یک مثال بزنم برای شما که ریاکاری چی است. ریاکاری ده یک از بس که خطرناک مرض است. من یک کمره تاریک، یک سنگ سیاه، منیزو سنگ سیاه، یک مرچه سیاه ریاکاری نیه که فهمیده نموشه انسان برای خدا کار انجام بده یا برای دوستای خود انجام بده، برای سوسایتی خود انجام بده، برای معاشره خود انجام بده، متوجه نموشه. و از خاطر امزی ریاکاری توهین ها موشه، شخصیت های انسان ها از بین موره، نابود مونه، دوسته های خوره، فیملی خوره، با اون مقصد و حیات زندگی خود که طرف خدا بوره و از گیرشی گرفته موشه. پروردگار عالم مو شما را توفیق بده که به طرف گناه که نریم، گناه را بشناسیم، حقیقت گناه را بشناسیم، حقایق گناه را بشناسیم. گناه یعنی آوی گنده میله نالی ولی است که طرف ازمو نری. گناه یعنی زهر. پروردگار عالم شما را حفظ کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.